با درود به همه همراهان پیج دگرگونی گسترده. در این قسمت از مطالعه بریده‌های طلایی کتاب‌های معروف به بررسی کتاب غالطه‌های پرکاربرد می‌پردازیم. حتما مطالعه دقیق و چند باره این کتاب رو به شما توصیه می‌کنم. مغالطه یکی از مفهوم‌های مهم در زندگی انسانه، زیرا بخش بزرگی از اندیشیدن انسان خودفریبی یا دیگر فریبی است. انسان در حالت طبیعیش به سمت حقیقت حرکت نمی‌کند و حتی دوستدار حقیقت نیست. خودش را دوست می‌دارد و چیزهایی را که به او خدمت می‌کنند و او را بهتر از آنچه هست نشان می‌دهند و خواسته‌هایش را برآورده می‌کنند. چیزهایی را دوست دارد که عامل‌های تهدید کننده او را شناسایی و نابود می‌کنند. ساختار رسانه‌های همگانی نیز به گونه‌ای طراحی شده که مناسب این گونه افراد باشد. به همین دلیل است که مسئله‌ها و موضوعهای ظریف و پیچیده در رسانه‌ها به فرمول‌های ساده انگارانه فروکاسته می‌شوند. حقه‌بازان و فریبکاران ماهر غالباً به صورت آشکار یا نهان تجربه خودشان را به رخ می‌کشند و آن را پشتوانه حرف و عملشان قرار می‌دهند، حتی وقتی که تجربه‌ای ندارند یا تجربهشان اندک است. تفکر نقادانه بیش از آن که به اندیشه‌ها بپردازد، به اندیشیدن می‌پردازد و سعی می‌کند کیفیت اندیشیدن ما را ارتقا ببخشد. هیچ یک از ما، حتی هوشمندترین و یکپارچه ترینمان، از ناسازگاری تهی نیست. هر کسی گاه نمی‌تواند خودش به آنچه برای دیگران موعظه می‌کند عمل کند. اکثریت غالب انسان‌ها باورهایشان را آزادانه برنگزیده‌اند و باورهایشان نتیجه شستشوی مغزی و شرطی سازی اجتماعی است. هدف فریبکارانه همواره این است که با کنترل شیوه عرضه اطلاعات به دیگران، اندیشه و عمل آنها را کنترل کنند. وقتی با دقت به رفتارها و تصمیم‌های انسان‌ها نگاه می‌کنیم، متوجه می‌شویم که در زندگی انسان‌ها حقانیت محلی از اعراب ندارد. اینکه حق با کیست اهمیت ندارد. مهم این است که چه کسی برنده است. انسان خودفریب است. فریب، نیرنگ بازی، سفسطه‌گری، وهم زدگی و دورویی جزو بنیادی ترین چیزهایی است که از طبیعت انسان برمی‌آیند، مگر آنکه انسان با آموختن و تمرین کردن از این حالت طبیعی فاصله بگیرد. اما تحصیلات و سایر عوامل اجتماعی به جای آنکه این گرایش‌های طبیعی را کاهش دهند، صرفاً جهتشان را تغییر می‌دهند. آنها را پیچیده‌تر و پوشیده‌تر می‌کنند و به افراد یاد می‌دهند که چگونه این گرایش‌ها را به شکل ماهرانه‌تر و فریبکارانه‌تر جامعه عمل بپوشانند. در جهان ما واژه‌های ارتباطات و فریب تقریباً مترادفند. اگر می‌خواهی ذهن انسان را بشناسی، خود فریبی را بشناس. علت ناکامی بسیاری از ملت‌ها این است که رهبرانشان اسیر توصیف‌های غیر واقع بینانه از جهان و دشمنانشان هستند. گرایش به اندیشیدن خود محورانه و قوم محورانه در تقریباً همه انسان‌ها وجود دارد، اما بیشتر انسان‌ها متوجه این گرایش در درون خودشان نیستند. کسانی که دیگران را فریب می‌دهند معمولاً خودشان را هم در این فرآیند فریب می‌دهند. در غیر این صورت قادر نخواهند بود که با خودشان کنار بیایند. آدم‌ها معمولاً دوست دارند که خودشان را افرادی شریف و با انصاف ببینند، نه کسانی که افراد ساده‌لوح دیگر را فریب می‌دهند. در نتیجه هنگامی که می‌خواهند با توسل به استدلال‌های بد دیگران را فریب دهند، ناچارند که خودشان را هم فریب دهند و این باور را در خودشان ایجاد کنند که
تفکرشان کاملا موجه است. اگر می‌خواهی ذهن انسان را بشناسی، خودفریبی را بشناس. ما بسیار بسیار شبیه کسانی هستیم که از آنها متنفریم یا می‌ترسیم. اگر همه به هم عشق می‌ورزیدند، بیشک جهان بهتری می‌داشتیم، اما جهان ما جهانی آکنده از حرص و طمع، خشونت، خودخواهی و ظلم است و همه اینها محصول خودمحوری اند. فقط در یک صورت است که می‌توانیم ویژگی‌های فکری افراد با انصاف را در خودمان پدید آوریم. در صورتی که به رشد فکری و اخلاقی خودمان متعهد باشیم، نکته کلیدی این است که افراد با انصاف همواره می‌کوشند تا بیشترین اطلاعات را به دست آورند و به گسترده ترین نظرگاه دست پیدا کنند و خواستار سرکوب شدن هیچ نظرگاهی نیستند. انسان با ذهنی که دارد از یک سو می‌تواند از موجوداتی که قابلیت‌های کمتری دارند فراتر برود، اما از سوی دیگر ممکن است آنچنان سقوط کند که با بیرحمی خودفریبیش به نجابت و معصومیت موجودات دیگر توهین کند. اگر کسی به باوری دلبستگی عاطفی داشته باشد، از نظر او هر اندیشه یا هر برساخت یا شگرد ذهنی که به آن باور اعتبار ببخشد موجه است. هرچه باور انسان به چیزی شدیدتر باشد، احتمالش کمتر می شود که بتوان آن باور را با توسل به دلیل و شاهد از ذهنش بیرون انداخت. ذهن انسانها غالباً نزدیکبین، انعطاف ناپذیر و اهل دنبال روی است. در عین حال مهارت بالایی در خودفریبی و دلیل تراشی دارد. انسانها بنا بر طبعشان بسیار خودمحور و جامعه محورند و منفعت طلبی‌های ناموجه دارند. هدفشان حقیقت نیست، بلکه دستیابی به سود و مزیت است. اما چاره‌ای نداریم جز اینکه به شیوه‌های بیشمار دست به تعمیم بزنیم. ما برای صحبت کردن درباره تقریباً هر چیزی که برایمان مهم است، از اصطلاح‌های کلی استفاده می‌کنیم. زندگی و مرگ، عشق و نفرت، موفقیت و شکست، جنگ و صلح و غیره. بنابراین باید مراقب باشیم که برای پیروزی در بحث‌ها به راحتی از جمله این تعمیم است استفاده نکنیم. بسیاری افراد وقتی با سخنی تعمیمی مواجه می‌شوند که مخالف نظر آنهاست، بلافاصله می‌گویند این تعمیم است و منظورشان این است که آن سخن به سبب تعمیم بودنش به خودی خود ایراد دارد. بیشتر وقتها برای رشد دادن ذهنمان یا یادگیری یک مطلب جدید باید با واژه‌های جدیدی آشنا شویم. معمولاً از مواجهه با این واقعیت پرهیز می‌کنیم که ما نیز بسیار بسیار شبیه کسانی هستیم که از آنها متنفریم یا می‌ترسیم. ما از آن رو که انسانیم باورهای کاذب داریم و پیش‌داوری‌ها، تصورهای کلیشه‌ای و برداشت‌های نادرستمان را توجیه کرده یا از آنها دفاع می‌کنیم، اما پذیرش این واقعیت برایمان دردناک است. به همین سبب ذهن ما راه‌هایی برای گریز از این درد پیدا کرده است. روانشناسان اسم این راه‌ها را سازوکارهای دفاعی گذاشتند. کار این سازوکارهای دفاعی انکار یا تحریف واقعیت است. ما این سازوکارها را نه به صورت عمدی و آگاهانه بلکه به صورت برنامه‌ریزی نشده و نیمه خودآگاه مورد استفاده قرار می‌دهیم. جهان ما جهانی است که رسانه‌های آن گلوله‌وار به دنبال هم حرکت می‌کنند و مردم نیز به دنبال آنها. هدف فریبکاران همواره این است که با کنترل شیوه عرضه اطلاعات به دیگران اندیشه و عمل آنها را کنترل کنند. آنها از وسیله‌های عقلانی فقط به این منظور استفاده می‌کنند که به سخن و عملشان سر و شکل عقلانی بدهند. نکته کلیدی این است که همواره می‌کوشند تا نگذارند برخی
نظرگاه‌ها منصفانه به دیگران عرضه شوند. هر فرهنگ و جامعه‌ای خودش را خاص می‌بیند و گمان می‌کند که همه ارزش‌ها و تابع‌هایش و همه باورها و کارهای بنیادینش موجه‌اند. البته مردم شناسانی که عضو آن فرهنگ و جامعه اند می‌دانند که شیوه‌های مرسوم آن جامعه ماهیتاً دلبخواهی و تصادفی اند، اما اکثریت غالب جامعه چنین آگاهی ندارند. سنجشگران اندیشان با انصاف می‌خواهند که مردم نحوه تشخیص این فریبکاری را یاد بگیرند. آنها خواستار آنند که همه مردم ترفندهای کثیف اقناع فریبکارانه را به خوبی بشناسند. می‌خواهند هر زمان که صاحبان قدرت و ثروت اقدام به فریب دادن دیگران می‌کنند، دست به افشاگری عمومی بزنند. صاحبان قدرت و ثروت غالباً مترصدند که از زودباوری، ساده‌لوحی و آسیب پذیری افراد ضعیف و کسانی که به خوبی آموزش ندیدند سوء استفاده کنند.